قلب مأموریت‌های حیاتی و جابجایی‌های استراتژیک ارتش آمریکا، هواپیمای C5 سوپر گلکسی. بزرگترین و قدرتمندترین هواپیمای ترابری نظامی آمریکا که با فناوری و طراحی خارق‌العاده‌اش مرزهای توانایی حمل و نقل هوایی رو جابجا کرده. اوایل دهه 1960 میلادی، ارتش آمریکا نیاز به یه هواپیمای ترابری استراتژیک جدید رو احساس کرد که قادر باشه محموله‌های بزرگ نظامی از جمله تانک‌ها و هلیکوپترها رو به نقاط دوردست منتقل کنه. از بین تمامی طرح‌ها، طرح شرکت لاکهید برنده شد و C5 گلکسی ساخته شد که تو اون زمان یه طرح انقلابی بود. اولین نمونه به اسم C5A سال 1968 پرواز کرد. با اینکه این هواپیما خیلی عالی بود، ولی با مشکلات فنی به ویژه تو قسمت بالها مواجه شد و ترک‌هایی تو بالهای اون به وجود اومد. این مشکلات با یه برنامه پرهزینه تعمیر و تقویت بالها برطرف شد. اولین مدرنسازی C5 دهه 1980 اتفاق افتاد که در نتیجه اون C5B تو سال 1986 معرفی شد. در نهایت تو دهه 2000 میلادی شرکت لاکهید مارتین یه برنامه مدرنسازی برای C5 رو شروع کرد که منجر به هواپیمای C5M سوپر گلکسی شد. تو این برنامه موتورها عوض شد و سیستما و کابین هواپیما مدرن و دیجیتال شد. جالبه بدونید که C5M 41 رکورد جهانی ثبت کرده و قراره تا سال 2040 تو خدمت باقی بمونه. در ادامه تکنولوژی و طراحی C5M سوپر گلکسی رو بررسی می‌کنیم. C5 سوپر گلکسی 75 متر و 31 سانت طول داره و عرض اون با احتساب بالهاش 67 متر و 84 سانته. ارتفاع این غول ترابری هم 19 متر و 84 سانته. وزن خود هواپیما 172 تن و 365 کیلوگرمه و ظرفیت بار اون حدود 127.5 تنه. البته بیشترین وزن برخاست اون 381 تنه. سوپر گلکسی یه فضای بار خیلی بزرگ داره که 36 متر و 88 سانت طول، 5 متر و 79 سانت عرض و 4 متر و 11 سانت هم ارتفاع داره. این فضا انقدر بزرگه که 6 تا هلیکوپتر آپاچی یا 2 تا تانک M1 آبرامز توش جا میگیره. اگه ویدیو هلیکوپتر CH-53 رو تو کانال دیده باشید، میدونید که این هلیکوپتر غول‌پیکر چه بارهای بزرگی را جابجا میکنه. اما خود CH-53 با اون بزرگی توسط C5 جابجا میشه. موقع بارگیری در عقب هواپیما باز میشه و به شکل یه رفت در میاد. اما جالب اینجاست که علاوه بر در عقب، دماغه هواپیما هم باز میشه و از قسمت دماغه هم میشه بارگیری رو انجام داد. دماغه از دو طرف حالت لولا داره و از زیر کابین خلبان باز میشه. یعنی موقع باز شدن دماغه، کابین خلبان ثابته. موقع بارگیری از قسمت دماغه، چرخ جلو جمع میشه و سر جلو هواپیما پایین میاد تا هم سطح کامیونا و وسایل بارگیری بشه. تو این حالت اصطلاحاً میگن هواپیما زانو زده. یکی از دلایل اینکه C5 دو مسیر برای بارگیری داره اینه که بتونن در حین تخلیه بار از طرف دیگه همزمان بارگیری رو انجام بدن تا سرعت بارگیری زیاد بشه. خدمه سوپر گلکسی 7 نفره که شامل 2 نفر خلبان و کمک خلبان میشه و 2 نفر هم مهندس پروازن که این 2 نفر سیستم‌های مختلف هواپیما مثل سیستم سوخت، هیدرولیک موتورها و سیستم‌های الکتریکی رو چک میکنن که درست کار کنن و در صورت بروز مشکل تو سریع‌ترین زمان ممکن مشکل رو حل کنن. 3 خدمه دیگه هم لود مستر یا مسئول بار هستن. وظیفه این 3 نفر مدیریت بارگیری و تخلیه باره و اینکه چجوری بارگیری بشه که وزن بار به طور متعادل پخش بشه و تعادل هواپیما حفظ بشه. همه این نفرات تو قسمت کابین که تو طبقه بالایی هواپیماست میشینن. تو قسمت بار هواپیما 2 تا پله وجود داره که طبقه بار رو به طبقه بالای هواپیما وصل میکنه. تو طبقه بالا پشت کابین خلبان
اتاق استراحت خدمه، آشپزخونه و دستشویی قرار داره تا نفرات بتونن تو جابجایی‌های طولانی استراحت کنن. پشت این قسمت یه سالن وجود داره که 75 تا سرباز میتونن بشینن. این قسمت خودش 2 تا دستشویی و یه آشپزخونه مجزا داره. تو قسمت انتهای طبقه دوم یه فضای خالی وجود داره که انتهای این بخش یه نردبان گذاشتن که از طریق اون میشه به بالای دم برای بررسی و یا تعمیر دسترسی پیدا کرد. برای تحمل این بار و وزن زیاد، سوپر گلکسی نیاز به عرابه‌های فرود خیلی قوی داره. به همین دلیل یکی از پیشرفته‌ترین و مقاوم‌ترین عرابه‌های فرود رو برای این هواپیما طراحی کردن. C5 28 تا چرخ داره که باعث میشه این وزن زیاد روی اونا تقسیم بشه تا موقع فرود یا بلند شدن نه به بدنه نه به باند فرود آسیب نزنه. چرخ‌های زیر دماغه علاوه بر قابلیت زانو زدن که گفتیم میتونن خیلی راحت بچرخن که این باعث میشه این هواپیمای غول‌پیکر تو باندای باریک خیلی قدرت مانور داشته باشه و بتونه توی فضای خیلی کم 360 درجه دور خودش بچرخه. عرابه‌های فرود C5 قابلیت جذب شوک و ضربه دارن. سوپر گلکسی 4 موتور توربوفن جنرال الکتریک مدل F138 100 داره که هر کدوم 51,000 پوند آف تراست قدرت دارن. یعنی هر کدوم میتونن حدود 23 تن وزن رو بلند کنن. به لطف این موتورهای قوی، این هیولای آمریکایی با بیشترین سرعت 856 کیلومتر بر ساعت پرواز میکنه و سرعت صعود اونم 11 متر در ثانیه است. شاید بپرسید وقتی هر موتور نیروی تولید میکنه که میتونه وزن معادل 23 تن رو بلند کنه، پس مجموع 4 موتور میشه 92 تن. در حالی که وزنی که C5 بلند میکنه خیلی بیشتر از این حرف هست. جواب اینه که این عدد 23 تن وزنیه که نیروی هر موتور میتونه بلند کنه. در واقع یک مقیاس برای نشون دادن قدرت موتوراست. ولی موتورها مسئول بلند کردن هواپیما نیستن، بلکه اونا هواپیما رو به جلو میرونن و وظیفه بلند کردن هواپیما به عهده بالهای هواپیماست. بالهای پهن و بزرگ و قطعات متحرک روی اونا نیروی لیفت یا بلند کننده رو فراهم میکنن. مساحت بالهای C5 580 متر مربع. تو این بالهای بزرگ 12 تا مخزن سوخت قرار داره که در مجموع 193,600 لیتر سوخت ظرفیت دارن. با این حجم از سوخت، سوپر گلکسی میتونه تو حالتی که بار کامل داره مسافت 4260 کیلومتر پرواز کنه. علاوه بر اینا C5 قابلیت سوختگیری هوایی هم داره، یعنی میتونه مسافت‌های خیلی طولانی تر رو پرواز کنه. اینم از سیستم فلر یا پخش شراره C5 برای دفاع از خودش. در کل 131 فروند C5 ساخته شد که از این تعداد 49 فروند تبدیل به C5M سوپر گلکسی شد. قیمت ساخت هر کدوم از اونا تو سال 1968 168 میلیون دلار بود. این هواپیما فقط در اختیار آمریکاست و به هیچ کشوری فروخته نشده.